به نام خداوند جان و خرد، سلام و عرض ادب دارم خدمت همه هموطنان گرامی. خیلی خوش آمدید به یکی دیگه از برنامه های کلید واژه با یک ویژه برنامه، یعنی دومین ویژه برنامه در رابطه با حمله امروز صبح جمعه توسط اسرائیل به ایران در خدمت شما هستیم. ویژه برنامه اولمون ساعتی پیش در کانال یوتیوبمون هست و بینندگان عزیز میتونن از این طریق کانال یوتیوب برنامه ما رو با آقای سعید سلطانپور مشاهده بکنن. اما ویژه برنامه دوممون هم در همین رابطه است، در رابطه با حمله ای که امروز اتفاق افتاد و همکنون در خدمت جناب آقای نجاح محمد علی هستیم که قبول زحمت کردن دعوت بنده رو بار دیگر پذیرفتن. آقای نجاح خیلی خوش آمدید و خیلی خوشحالم بار دیگه در خدمتتون هستم. بسم الله الرحمن الرحیم، من از شما هم تشکر میکنم و سلام به شما و به برادران و خواهران عزیز میفرستم و بالخصوص به فلسطینی های عزیز و جمهوری اسلامی ایران و به رهبر مقاومت جهان آیت الله العظمى امام خمینی و تبریک میگویم. عملیات کرما بعد از عملیات الوعد الصادق با هم دیداری نداشتیم، مصاحبه نکردیم یعنی با هم، و تبریک میگویم. این عملیات بزرگ که انجام شد و ان شاء الله در طول برنامه میشه میپردازیم به جزئیاتش. حتما من اینم برای بینندگانی که در جریان نیستن برای اشاره کنم، با این نجاح تقریبا شب قبل از عملیات وعده صادق با هم برنامه داشتیم و به حال صحبت های خوبی اونجا مطرح کردن که چند هزار بار دیده شده و برنامه خیلی خوبی بود. اما آقای نجا، آخرین خبرهایی که از حمله اسرائیل به ایران داره منتشر میشه، آکی از اونی که تصاویر ماهواره‌ای منتشر شده که نشون میده هیچ اصابت یا خسارتی به پایگاه هوایی ایران در اصفهان هیچ خسارتی مرتکب نشده. رویترز هم یک خبری منتشر کرده، گفته که حملات در شهر مرکزی اصفهان خسارتی نداشته. همچنین CNN هم یک خبر مشابهی منتشر کرده، گفته طبق تصاویر ماهواره اتفاق خاصی برای پایگاه هوایی اصفهان رخ نداده. اما حوالی ظهر بود آقای نجاح که دستیار اطلاعاتی نیروهای هشت شعبی یک صحبتی کرد و گفت بقایای موشک شلیک شده اسرائیل در حومه لطیفیه بغداد مشاهده شده و اونو ما پیدا کردیم. اینکه هواپیمای اسرائیل چگونه وارد حریم هوایی عراق شده یک بحثه. بحث دوم اینه که در کل میخوام اصلا جزئیات این عملیات رو از زبان شما بشنویم، ببینیم چه اتفاقی افتاد. بسم الله الرحمن الرحیم، باز تبریک میگویم عملیات وعد الصادق. و البته این عملیاتی که به اصطلاح امروز رخ داد در اصفهان، شما اگر ملاحظه میکنید رسانه های عبری خیلی بزرگش کردن و حتی امریکایی ها هم ادعا کردن که امریکا یعنی اسرائیل به اونها خبر داده و عملیات به همین صورتی که شما ملاحظه فرمودید انجام شد. منتها رسانه های عبری درباره این حمله، به اصطلاح حمله اسرائیل بالخصوص به اصفهان، نوشتن که این حمله از عراق و با پوشش امریکا و بدون ورود یعنی امریکایی ها به حریم هوایی ایران انجام شد. و من اینو ترجیح میدم فعلا، چون قبلا هم اگر ملاحظه میفرمایید قبلا یه عملیات مثل همین انجام شد در برخی از هم چند تا پهپاد فرستاده شد از اربیل. و من اینو ترجیح میدهم که از خارج جمهوری اسلامی ایران همچنین چیز اتفاق افتاد. و خب این موشک تایید میکنه، این موشکی که ساقط شد در سرزمین عراق و تحقیقاتی که انجام شد تا الان من اطلاعاتی دارم ثابت میکنه که این موشک متعلق به رژیم جعلی اسرائیل میباشد. اما اون چیزی که اونها نمیخوان بگن و از لحاظ اطلاعاتی تلویزیونی نمیدونم رسانه‌ای
همیشه دارن اینجوری وانمود میکنن که این عملیات از درون ایران انجام شد. این به نظر من یک جنگ روانی است، فکر نمیکنم صحت داره و میتونم ترجیح بدهم این روایت، اینکه این عملیات که به اثبت هیچ اثری ندارد، هیچ تأثیری ندارد، فقط اسرائیل خواست یک کاری بکنه، خواست به خود بگه من اولا انجام دادم این عملیات رو برای رد، یعنی برگشتن اعتبار حیثیت خودش در بین داخل فلسطینی ها و داخل هموطنان خودشون، یعنی شهرک نشینان، و هم به خود نشون میده که آره، یعنی ما به حرف بایدن هم گوش دادیم، بایدن و بقیه هم متحدین که اونها به اسرائیل و بالخصوص به نتن یعنی کسافت، نتنیاهو نصیحت کردن و توصیه کردن که وارد جنگ نشه با ایران، و یعنی میخواد بالاخره، معتقد هستم یعنی تا حالا حتی اگر این حمله به ایران شکست خورد و شکست خورد به هیچ، یعنی هیچ چیزی تحقق نکرده و به هدفش نرسیده، و حتی هم به فرض چه از خارج چه از داخل، در حالی که من ترجیح میدم از خارج اجرا شد و به اسرائیل پشتش هست، و در صورت عدم پاسگویی ایران، و من معتقدم ایران دیگه براش تموم شد قضیه، یعنی ایران تلقی میکنه که اسرائیل پاسخ نداده در عملیات وعد الصادق، میشه گفت رویارویی ایران و اون رژیم جعلی به حالت قبلی خود باز میگلدد، یعنی جنگ سایعی دیگه، وسیع نیست، یعنی جنگ منطقه‌ای دیگه تا حالا دور شد، بعید شد. کما فی السابق احسنت. این درباره عملیات امروز، حمله امروز. البته شما برو نگاه کنید فلسطینی ها چه می‌نویسن. اتفاقا همینو میخواستم از شما بپرسم. میدونم شما با توجه به اینکه در فضای رسانه عربی هم هستید، مردم منطقه عرب در رابطه با این حمله چی مینویسن، چی میگن؟ حتی نیروهای متحد ایران در محور مقاومت چه مواضعی گرفتن، چه صحبتایی کردن؟ اینا رو به نظر من شما بهتر از هر کس دیگه میتونید بر ما توضیح بدید. اولا محور مقاومت آماده، و حتی خودتون دیدین جمهوری اسلامی ایران هم خودش آماده است، یعنی اونها معتقد هستن ممکنه همین الان که بعدش یا در حال صحبت کردن با شما، ممکنه اسرائیل هم حمله میکنه. چرا نمیکنه؟ ممکن، همه چیز امکان داره. این دشمنه و به دشمن نمیشه اطمینان پیدا کرد، و همیشه به قول مسئولین محترم جمهوری اسلامی ایران انگشت برماشه. محور مقاومت آماده برای جنگ وسیع، اگر بر اونها تحمیل شد آماده این جنگ هستن. اما بیان نگاه کنید مردم، البته مردم هم دو نوع هستن، مردم عرب من منظور ما، بالخصوص فلسطینی ها کاملا دربست، کاملا خدا شاهده من ندیدم یک فلسطینی، مگر برخی از فلسطینی هایی که قبلا مرتبط بودن به اخوان المسلمین، در خارج هم زندگی میکنن، اونجا هستن، یا بعضشون در اردن زندگی میکنن، و من با اونها یعنی وارد مجادله شدم، اونها جاسوسن، خائنن، اصلا خائن، خیانت میکنن به وطنشون و به آرمان فلسطین. اما کلا فلسطینی ها مسخرش میکنن این عملیات رو. شما ملاحظه کردید سازمان نماینده اسرائیل در سازمان ملل وقتی که رفت علیه ایران صحبت میکنه، میگه ایران دنبال شیعه کردن مردم فلسطین هستش، ایران به اصحاب به صحابه فحش میده، ایران ضد صحابه. امروز چی مینویسن فلسطینی ها در با این عملیات؟ میگن اسرائیل یکی از مراکز سب الصحابه در اصفهان حمله کرد. ملاحظه بکنید، یعنی به عنوان مسخره، سب الصحابه میدونی یعنی چی؟ یعنی اونا میگن ایران به صحابه، یعنی عمر و ابو بکر، فحش میده، در حالی که همچین چیزی وجود نداره. آره قبولش نمی کنن، موضوع سقیفه این بحثش جداست. خب بعضی از افراد شما میدونید آیت الله العظمى خامنه ای فتوا داد،
ممنوع کرد، تحریم کرد سب و شتم یا بالاخره توهین به رموز و شخصیت های اهل تسنن که مورد احترام اونها. اما نتانیاهو و نمایندش در سازمان ملل ایران رو متهم میکنه، میگه این عملیاتی که میخواد انجام بده ایران دنبال فلسطین نیست، ایران کمک میکنه به فلسطینی ها تا اونها شیعش میکنن، شیعش یعنی میشن شیعه. امروز میبینیستم میگن آره این یکی از مراکز سب و صحابه بود و سلط بسکرشون میکنن. و خب شما دیدید یعنی درباره هم مثلا میگن حمله کردن به سایت های اتمی، آژانس بین الملل تأکید کرد که هیچ سایت اتمی ایران آسیبی نرسیده و همچنین هیچ سایتی از اتمی از رژیم جعلی مثل مفاعل یعنی ریاکتور دویمونا هم هیچ آسیبی نرسیده. و اون دروغی که قبلا دیروز هم دربارش صحبت کردن، خواستن یک بهانه ایجاد کنن، یک جو روانی ایجاد میکنن که ایران حمله کرد به دویمونا صحتی نداشت. و البته این هم یک اقرار از طرف اسرائیلی ها که اونها یک جای مخفی برای ساخت بمب اتمی هم دارند. علی اتحال افکار عمومی همش ضد اسرائیل، افکار عمومی ضد اسرائیل، ضد رژیم جعلی و با ایران بلا استثناء. حتی کسانی که قبلا اصلا موضع داشتن، من دیدم خیلی ها موضع منفی داشتن، حتی بعضشون گفتن بابا ما سنی بودیم الان شیعه شدیم. اگر تشیع اینه، من چند تا فیلم های نجاح به دستم رسید از اهل تسننی که اومدن شیعه شدن، مشهد خوندن و گفتن ما شیعه شدیم، شیعه شدن، مؤمنین شدیم. آره شیعه شدن. آره تشیع اینه. خب چه اشکالی داره؟ تشیع خیلی خوبه. اگر تشیع، من اتفاقا چند تا برنامه درست کرده بودم قبل از عملیات و بعد از عملیات، یعنی بعد از طوفان به خصوص، حتی در مناظرات خودم با اونها با این عرب ها به خصوص وارد میشم، اونها میگن ایران، همون تکرار میکنن حرف نتانیاهو و حرف اسرائیل که ایران هدف شیعه کردن مردم و فلسطین. خب گفتم باشه، شما میترسی؟ میترسی که اونها شیعه بشن؟ برو نجاتشون کنید، برو کمکشون کنید. مگر شما اهل تسنن نیستی؟ اونها اهل تسنن هم نیستن، سنی هستن، فلسطین همشون سنی هستن. اتفاقا دیروز بعد از اون حرفی که نماینده اسرائیل زد در سازمان ملل که ایران دنبال شیعه کردن فلسطینی ها، من دیروز دیدم یک فیلم مستند در رسانه های عبری اسرائیل تهیه کردن، میخوان ثابت کنن به جهان به زبان عربی، به زبان عبری و به زبان انگلیسی که واقعا این تز ایرانی وجود دارد. میرن مثلا تو بعضی برخی از مسجد الاقصا یا جایی که در فلسطین اشغالی، مثلا یک کلمه یه نفر نوشته علی یا نوشته یا علی، میگن ببینید این ثابت میکنه که اونها طرفدار ایران هستن و دارن هسته های داخلی درست میکنن و برای شیعه کردن. من گفتم بیایید آقا، شما میخوای اولا ایران نیازی نداره میره اونها را سنی کنه. خب اگر ایران دنبال سنی شیعه کردن سنی ها، خب چرا سنی های خودشون شیعه نمی کنه؟ حدود 20 میلیون در سیستان، بلوچستان، کردستان، نمیدونم ترکمن صحرا، آذربایجان غربی، شرقی، اردبیل سنی وجود داره یا نداره؟ خب چرا اونها چیزی در خود کیش و برخی از این جزایر نرفتم؟ قش من دیدم، اتفاقا بندر عباس دیدم، میشناسمشون، حتی دوستانی هم دارم اونجا سنی هم. خب چرا اونها شیعش نمیکنن؟ چرا آیت الله العظم خامنه ای و این حرف یکی از علمای بزرگ ازهر، شیخ علی کریمه، احمد کریمه، شیخ احمد کریمه، یک از علمای بزرگ ازهر، این اومد ایران، سفر کرد به ایران، حتی با آیت الله العظم خامنه ای ملاقاتی داشت و اومد و رفت اون جاهایی که سنی هستش در سیستان، بلوچستان، مسجد مکی و غیره، و اومد برگشت به قاهره، به مصر. من خودم شنیدم ازشون این حرفایی که من زدم، ایشون هم زده. دوم میگه من رفتم حوزه علمیه اهل تسنن، سوال کردم شماها این حوزه پولتون، مخارجتون از کی؟ گفتن از آیت الله خامنه ای پول حوزه اهل تسنن میدهد که سنی میماند. خب ببینید این دیگه چرت پرته. نه من
ما واقعا احساس میکنیم ایران و بقیه محور المقاومت فقط اونها برای فلسطینی سنی کار میکنن متاسفانه. درسته و این به نظرم عملیات وعده صادق نشون داد، چون خیلی حرف و حدیث زیاد بود تا قبل از این عملیات و معمولا عرب ها می آمدن مواضع می گرفتن که خیلی این صدا هم داشت بلند می شد که ایران باعث شده که مردم فلسطین، مردم سنی فلسطین این وسط کشته بشن و باعث و بانیش ایران شیعه است که این اتفاق افتاده. این صدا مثلا تو بین کاربران عرب به شدت داشت شنیده میشد، کاربران ترک هم بهش اضافه شده بودن و داشتن اینو بهش پرابال میدادن. تا بعد از این عملیات به نظر من این عملیات باعث شد که تمام این اختلاف افغانی ها هم یه ضربه به اسرائیل بود هم به دشمنان اتحاد بین مسلمانان به نظرم. خب این یکی از اهدافشون، ولی هدف اصلی اونها تخریب چهره مقاومت و این کار یگانه 8200. من با آمار ثابت کردم این یگانه متعلق به اطلاعات نظامی اسرائیل و یگانه های دیگه مثل یگانه یعنی واحد 504 و خیلی ها، اونها از وظیفه خودشون سمپاشی میکنن، دروغ ها پخش میکنن، مهمتر و البته در جهان عرب توانستن خیلی از گویندگان، نویسندگان، روزنامه نگاران جذب میکنن، خریدن، پسیج کردن برای اهدافشون در رسانه های گروهی، در توییتر، در لبن سوشیال میدیا اجتماعی نفوذی پیدا کردن، شدیدن دارن کار میکنن مثل کار منافقین و هدف اصلیشون ایجاد این تفرقه بین شیعه و سنی و تمرکز میکنن که این قضیه فلسطین قضیه سنی ها نباید شیعه دخالت میکنن در حالی که خودشون سنی ها رو ول کردن، سنی های فلسطین. و یه چیزی دیگه هم بهتون اضافه میکنم، ما واقعا وارد جدال هر روزه با اونها هستیم، اخوان المسلمین یعنی گروه اخوان المسلمین که اهل تسنن هستن اونجا هم در لندن تلویزیونی دارن مجاز هم هست و اونها یعنی البته پولشون از ترکیه و از قطر بیشتر، قطر اونها رو تأمین میکنه و خودتون هم دیدید چطور ترکیه به عنوان خلیفه، به عنوان خلیفه مسلمان اهل تسنن جهان تسنن معرفی میکنن، وظیفه دارن ایران رو تخریب کنن، ایران تخریب کنن، حشد الشعبی چون به نظرشون شیعه تخریب کنن، گروه های مقاومت عراق تخریب کنن، حزب الله لبنان چون شیعه تخریب کنن، انصار الله در حالی که خب میدونی فرقی وجود داره در یمن هم بخون تخریب میکنن و دارن دربارشون هم میگن شیعه و شیعه و زیدیه و زیود و شدن دوازده امامی و از این چیزها، در حالی که در یمن اگر شما میدونید برو همین امروز نگاه کنید میدون 70 یعنی 70 برو نگاه کن چند میلیون اومدن بیرون، بیشترشون چون شیعه اونجا اقلیت، بیشترشون شافعی سنی شافعی و متحد هستن با عبدالملک الحوثی و همشون مقاومت. ولی خب این تفرقه اندازی میکنم دیگه، این دیگه این سیاست قدیمیه، شما ملاحظه میدونید انگلیس البته پشت این قضیه و حتما دیدید مثلا در زمان قبلی اومدن کی این بهائیت و بابیت رو به وجود آورد، از کجا اومدن؟ از تشیع، از شیخیه، یک شاخه از شیعه، قادیانیه آوردن هم درست کردن در پاکستان و جاهای دیگه، از کجا اومده؟ از اهل سنت. وهابیت آوردن در وهابیت آوردن در سرزمین حجاز و خب بالاخره این هدفشون تفکیک مسلمانان و فلسطین همیشه باید در دست اونها میماند و نمیتواند کسی میاد از اونها حمایت میکنه به بهانه های مختلف، اما ایران دیگه به اون حرف اونها را گوش نمیدهد و حضرت آیت الله العظمى امام خامنه ای دستوراتی داده بود از اول هم به حاج آقا سلیمانی هم به بقیه که اونها باید همیشه میتوانند مقاومت کنند تا فلسطین همیشه بماند تا روز آزادی و این انشاءالله انهم یرونه بعیدا و نراه قریبا.
خیلی نکات خوبی اشاره کرد جناب نجار، مخصوصا در رابطه با اردوغان که ریشه اخوانی داره و به نظرم خیلی کم پرداخته شده بهش در رسانه ها در رابطه با اردوغان و پیشینه اردوغان، چون بعد از عملیات وعده صادق توسط ایران در نشریات نزدیک به حزب عدالت و توسعه که متعلق به اردوغان است بسیار تمسخر کردن ایران از این عملیات و بسیار تیراندازی شد بهش، تمسخر شد و جزئیاتی که اصلا شما بهتر از من میدونید. در انتخابات هم شکست خورد، در انتخابات در استانبول و شهرهای مهم که قبلا خودش از استانبول اومده شکست خورد، اخیرا به خاطر موضوع فلسطین، به خاطر موضوع طوفان الاقصا. شما میدونید تا امروز من با شما صحبت میکنم، اولا اردوغان سفیر خودش از اون رژیم جعلی رو نیاورد بیرون، نکشید، و سفیر اسرائیل رو طرد نکرد، و تا حالا یک خط کمک ارسال مواد غذایی، غذا و دارو به رژیم جعلی اسرائیل این کار رو بکنه، مثل اردن. اردن خب اردن دیگه اومدن، شما میدونید در وعد الصادق یه چیزی باید بگم بهتون، در عملیات وعد الصادق، البته من نمیخوام ارزیابی نظامی بکنم، تمام شد، به هدفش رسیده، یکفی کافیست. فقط دیروز شما نگاه کنید به وزیر امنیت اون رژیم، گفت حداقل این دو تا پایگاه نظامی در درون اون به اصطلاح اسرائیل هدف، یعنی آسیب دیدن دیگه. اینه ایران، هدفش اینه، ایران هدفش اینه از لحاظ نظامی و از لحاظ سیاسی. یک پیام مهمی ارسال کرد که شما امنیت ندارید و نخواهید داشت تا ابد در فلسطین اشغالی. خب این کسانی که از خارج اومدن الان دارن زیاد میشن، هجرت معکوس. ببین روی این قضیه ما باید الان مرحله من و شما و کسانی که کار اطلاع رسانی میکنن باید روی این قضیه کار کنیم. بعد از طوفان الاقصا، طوفان الاقصا اومد یک معادله تثبیت کرد که در سرزمین اشغالی این یهودی صهیونیستی که از خارج اومده برای ثروت و برای پولداری و برای، خب نیاز به امنیت دیگه، این دیگه امنیت نمیتواند پیدا میکنه. ایران اومد این معادله رو تثبیت کرد. به خدا مؤسساتی تشکیل شد، جمعیت ها، مؤسسه ها تشکیل شد برای تشویق اسرائیلیان، ها تشویق یهودیان دو تا شناسنامه دارن برای مهاجرت معکوس بیرون میروند. یک نویسنده، یک روزنامه نگار، من اردوغان رو فراموش نمی کنم، یادآوری کن، یک نویسنده مهم در روزنامه نگار اسرائیلی، فکر کنم به نام برگمن something like that، مطلب مهمی نوشته در روزنامه معارف. میگه اگر مردم ما، مردم خودشون یعنی، مطلع میشن در جلسات داخلی دولت، به اصطلاح دولت جنگ بهش میگن، حکومت الحرب، و میبینن ما در چه وضعیتی هستیم بعد از عملیات ایران، حداقل 4 میلیون مهاجرت معکوس خواهند کرد، مهاجرت معکوس میکنن. این در عملیات الوعد الصادق، ده کشور نگاه کنید ایرانی های عزیز، 10 کشور، مگر نمیگن نمایشنامه، مگر نمیگن تئاتر، درسته؟ الا خب چرا 10؟ ایران هم قبلا اعلام کرد، چرا الان بهتون میگم؟ باید اعلام میکنه، ایران قبلا اعلام کرد، همشون میدانن که این ایران میخواد بزنه، و 10 کشور اومدن این رژیم جعلی را میخوان حمایتش میکنن، امریکا، انگلیس، فرانسه، این ارتش رسمی ها وارد شدن، آلمان. ارتش اردن رسما، اطلاعات ترکیه، مصر، عربستان، امارات، آلمان، خلاصه 10 کشور، عراق شدن 10. عراق میدونید؟
عراق دخالت کرده. عراق عراق من البته امریکا، یعنی عراق امریکا در عراق بیانیه رسمی و دوستان ما هم دیدن در اربیل به قول خودشون چند تا پهباد رو به اصطلاح سرنگون کردن، اجازه ندادن پهبادها و خودشون دیدید یه جور خود شیرینی کردن برای اربابشون. اصلا این عملیات ثابت کرد که اسرائیل اعراب ازش حمایت میکنن، کشورهای عربی ازش حمایت میکنن، قبلا دشمنش بودن الان ازش حمایت میکنن و على رأس اونها اردن. اردن همون که مقتدی الصدر میگه من به عشق پادشاه اردن به ارمان فلسطین شکی ندارم. این مقتدی الصدر علیه تعال اردوغان و اردن. خب دیدید اون راه زمینی بین اردن و عربستان سعودی، البته امارات از خلیج فارس محموله ها می اومد، محموله هایی که نمی توانند برسد به دریای سرخ به خاطر عملیات شجاعانه انصار الله، میاد محموله ها در بنادر خلیج فارس به خصوص امارات، اینجا منتقل و جا منتقل میکنن فی خط زمینی وارد امارات، عربستان سعودی، اردن، فلسطین اشغالی، رژیم جعلی. و البته هواپیماهای اون رژیم جعلی با موافقت پادشاه اردن خودش هم اومد حریم اردن رو نقض کرد و اومد و شرکت کرد به اصطلاح برای چیزه مقابله با پهپادهای ایرانی و موشکهای ایرانی. و علی رغم این همه چیز این دوتا پایگاه اصلی آسیب پیدا کرده، ضربه خورد. در رابطه با کشورهای عربی صحبت کردید آقای نجار، تا قبل از طوفان الاقصا خب کشورهای عربی در تلاش بودن که در اون پیمان صلح ابراهیم بتونن رابطه نزدیک و عادی برقرار کنن با اسرائیل و خب داشت این اتفاق هم می افتاد. یعنی حتی عربستان سعودی که البته رابطه پنهانی با اسرائیل همیشه داشته، اما این رابطه رو داشتن علنی می کردن به یه شکلی که بتونن با هم تجارت کنن، هواپیماهاشون برن بیان و خیلی همه چیز عادی بشه. اما بعد از طوفان الاقصا و به ویژه حالا این عملیات وعده صادق، به نظر میاد این تشکیل محور عربی عبری که قرار بود در علیه ایران باشه، یعنی یک ائتلافی قرار بود ایجاد بشه عبری عربی بر علیه ایران، اما با توجه به این عملیاتی که اتفاق افتاد، عملیات ایران بر علیه اسرائیل، به نظر میرسه که اعراب یه جورایی از اسرائیل رابطه با اسرائیل ناامید شدن، چون احساس میکنن که اسرائیل نه تنها اینا رو نمیتونه حمایت کنه بلکه خودش هم دیگه نمیتونه دفاع کنه. نظر شما رو در این رابطه میخواستم بشنوم. نه من این تز رو قبول ندارم. اونا درسته این یعنی این ائتلاف شکست خورد، نمیتوانن همچین این ائتلافی ایجاد کنن و از قبل همون یعنی پادشاه اردن قبلی اصلا این کارو دعوت کرد، بعد پادشاه فعلی دعوت کرد که به هلال سنی مقابل هلال شیعی. و من معتقد نیستم که این پیمان ابراهیم را شکست خوردن به هیچ وجه. من یک نظر دیگری دارم، اعلام کردم قبلا، ولی خب به جوری چون بخاطر حساسیت موضوع فعلا نمیشه روش زیاد صحبت کرد. منتها حماس من کاری ندارم به فلسطینی های داخل، یعنی عملیات طوفان الاقصا درسته حماسی ها انجام دادن با جهاد اسلامی، اما اون کسانی که این عملیات طوفان الاقصا را انجام دادن فرقی میکنه، اختلاف دارن بین با حماس فعلی، حماس حتی جناب آقای اسماعیل هدیه و بقیه مرزوق و نمیدونم خالد المشعل، لا اونها فرق میکنن. سنوار غیر از اونها، سنوار مکتب قاسم سلیمانی و مکتب فلسطین، مکتب امام خمینی و مکتب فلسطین های واقعی. دیروز مگر ندیدی دیروز وزیر خارجه ترکیه قبلا رئیس اطلاعات هاکان فیدان چی گفته؟ حتما ملاحظه کردید درباره حماس و درباره
اسماعیل هنیه قرار بود شنبه هم یعنی فردا وارد ترکیه بشه برای ادامه این حرف. و قبلا من اگر من یادم نیست ممکنه گفتم به شما یا نه گفتم در جلسه قبلی، حماس هم اساسنامه خودش 2017 تعدیل کرد، بازدیگری کرد و دیروز هاکان ویدان گفت حماس حاضر هست، همون که من قبلا گفتم درباره اساسنامه خودشون تعدیل کردن و پذیرفتن یک دولت فلسطینی در مرز 4 جون 1967 برقرار بشه، تأسیس بشه، یعنی دو دولت دو کشور، راه حل دو کشور. دیروز هم هاکان ویدان گفت آره، گفت اونها به ما گفتن ما حاضریم این راه حل رو بپذیریم و شاخه نظامی حماس رو منحل میکنیم. و بنابراین من اگر شما میرید مراجعه کنید ویدیوی من به زبان فارسی فقط گفتم در روز 7 اکتبر در یوتیوب من گذاشتم، به ایرانی ها گفتم مواظب باشید شما از فلسطین حمایت میکنید، حمایت میکنید دیگه وظیفه شرعی خودتون، من نمیخوام به شما دکته بکنم، ولی مواظب باشید نیفتید به تله، ممکنه یک تله پشت این قضیه فلسطینی ها در داخل فلسطین فرشته، ما اونها عاشق اونها هستیم. من خودم عضو سازمان فتح بودم، من جوانی و نوجوانی خودم سپری کردم در فتح، فتحی بودم، فتحاوی بودم قبل از حماس، حماس تشکیل نشده بود و فلسطین برامون هویت اصلی خودمونه، یعنی ما خمینی الهوا فلسطینی الاهداف آرمان. و امام خمینی دیدید چی گفته و اتفاقا این شعار اسرائیل باید از بین برود، این عملیات وعد الصادق تثبیت کرد که این معادله این باید اجرا بشه از درون، یعنی این رژیم از درون سرنگون خواهد شد. و این موضوع چیزه، نه من یعنی بعد از طوفان الاقصا اگر میتوانن، هدفشون این الان میتوانن این طوفان الاقصا را تبدیل میکنن به کمپ دیوید فلسطینیه. ولحظه میفرد یه خود دقت کنید من چی میگم جناب عزیزمون، برادر عزیز. ببینید عربستان سعودی خواست، کاری ندارم به روابط پنهانی، ولی خواست وارد رسمی بشه به اون پیمان ابراهیم علیه السلام. اما با چرا اومد روز 9 مارچ سال قبل، یعنی اومد با ایران رابطه برقرار کرد؟ طبق کدوم معادلاتی، طبق کدوم توافقاتی؟ یکی از مهمترین نقاطی که در توافق پکن ثبت شد و نوشتن که هر دو کشور، یعنی هم ایران و هم عربستان سعودی، در مسائل داخلی کشور دیگه دخالت نمی کنه. و هدف اصلی اونا این بود که بعد از عادی سازی روابطشون با ایران و به تبع هم روابط خودشون عادی سازی میکنن با یمن، انصار الله، و دیدی جنگ تقریبا متوقف شد، صلح نشد، آتش بس. آره اتفاقا عراق و ایران هم آتش بس، میدونید از 1988 تا امروز صلح بین، یعنی توافق صلح بین ایران و عراق وجود ندارد. این هم یه موضوع خطرناکیه، خیلی خطرناک. فقط آتش بس، قطعنامه 598 ایران قبول کرد، عراق قبول کرد، یعنی صدام حسین در اون زمان، یک بند فقط ازش اجرا شد، همون بند اول آتش پس. میبایستی مسئله، یعنی ممکنه فردا هم جنگ بشه، امریکا میتواند الان این سفر، یه روزی بیایید درباره سفر محمد شاه السودانی صحبت کنیم تا ایران هم بفهمن داره چی میگذره، امریکا و عراق و ایران و بالاخره هدفشون که بلا فاصله میرن این پیمان صلح را امضا میکنن. و نتانیاهو در سپتامبر قبل از طوفان الاقصا اومد در سازمان ملل چیکار کرد؟ اومد یک نقشه نشون داد به جهان، گفت این نقشه نشونت میدم، اینه این نقشه خاورمیانه جدید،
اصلا خودش گفت این خاورمیانه جدید بعد از هنوز عربستان سعودی امضا نکرد. سپتامبر ها، سپتامبر یعنی نهم قبل از اکتبر، گفت نگاه کنید کشورهایی که ملحق میشن به پیمان صلح کی هستن. فلسطینی ها در این نقشه وجود ندارد، ندارن، نه کرانه غزه، نه وار غزه، نه کرانه غربی. ملاحظه قدس خب دیگه خودشون بالاخره میگن مال ما اورشلیم، تمام شد. یعنی چی؟ یعنی هدف اصلی خودشون این خاورمیانه جدید. خاورمیانه جدید وقتی که برگشت این نتانیاهو برگشت به فلسطین اشغالی، روزنامه های اسرائیلی نوشتن انتقاد ازش کردن، گفتن تو اشتباه بزرگ کردی این نقشه رو نشون دادید. گفت این نقشه اسرائیل بزرگ، چرا نشون دادی؟ ملاحظه میکنید یا نه؟ به زبان عبری من دارم ترجمهش کردم، من مستنده ایدئولوژی نیلتافورات رو نشونه جهان. احسنت، احسنت. و بنابراین من معتقد هستم که البته ایران میدونه، ایرانی ها خیلی زرنگن، یعنی دولت ایران، این رهبر عظیم الشأن خامنه ای واقعا والله بدون چابلوسی، بدون تعارف، بدون هیچ تملق به زبان عربی ما میگیم، نه ایشون واقعا یک مرد فرزانه حکیم. ایرانی ها کلن فهمیدن. دیدی شما اولین کسی بعد از طوفان الاقصا گفت ما دخالتی ندارم، نه به عنوان این که ما از فلسطین حمایت نمی کنیم، اصلا گفت من دست اون کسانی که این عملیات رو برنامه ریزیش کردن و انجام دادن میبوسم. یادتونه درباره طوفان الاقصا اولین سخنرانی ایشون بود بعد از احسنت، احسنت. اما کسانی که میخوان سوء استفاده میکنن مثل اخوان المسلمین، چون میدونید حماس اصالتا اخوان مسلمینه، کسانی که میخوان سوء استفاده میکنن از این عملیات بیرون هستن، زیاد هستن و هدفشون تحویل این طوفان الاقصا، این پیروزی بزرگ به کامپ دیوید مثل ششم اکتبر. یادته شما حتما شنیدی در برای جنگ اکتبر 1973، درسته؟ در همون اکتبر، یعنی ششم اکتبر، هفتم اکتبر عملیات جدید 2023، ششم اکتبر در ماه رمضان بود، مصر و سوریه و به اصطلاح اردن عملیات رو انجام دادن. جنگ تحریک بود علیه یک جنگ واقعی، یعنی مصری ها خوب جنگیدن، سوری ها خوب جنگیدن، بعدن نتیجه چی شد؟ کامپ دیوید 1978 و مصر خارج شد از معادله و این همه شکست خوردگی ها، یعنی این بعد از خروج مصر سببش مصره و بنابراین باید هوشیار باشید. یعنی به نظر شما طوفان الاقصا انتهاش میخوره به چیزی شبیه کمزیگی و صلح؟ نه میخوان، میخوان انتها بشه، میخوان که اینطور بشه، میخوان اینطور بشه. و دیگه به قول سید نصر الله، یادته چی میگفت؟ گفت حرف روی میدون، دیگه میدون خودش صحبت میکنه، چشم ها به میدان باشه. آره، میدون خودش ترسیم میکنه نقشه جدید در منطقه. و خیلی جالبه صحبتی که در رابطه با مهاجرت معکوس هم کردید. دقیقا من چون تمام صحبت های سید حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان رو تماما گوش کردم در این مدت از عملیات طوفان الاقصا، حالا قبل‌تر هم گوش می‌کردم اما مداوم نه و منظم خیلی، اما بعد از طوفان الاقصا تمام سخنرانی سید رو گوش کردم و حتی فکر می‌کنم 4 تا برنامه به صورت زنده در رابطه با تحلیل سخنرانی سید حسن نصرالله رفتیم در همین برنامه. در تمام صحبت‌های ایشون از مهاجرت معکوس در اون صحبت‌هاشون استفاده میشه و میگن که اسرائیلی‌ها دارن برمیگردن، از اسرائیل دارن خارج میشن، اون دو تبعیت‌ها و ترسشون دارن میرن چون اونجا تعلق ندارن و اون سرزمین متعلق به اینها نیست. و خیلی جالبه که شما همیشه ایشون میگفت که اوهنو من بیت العنکبوت،
چون از درون مشکل این رژیم در درون درون. الان شما فکر میکنید اونا متحد هستن؟ نه نه متحد نیستن. اصلا قرآن میفرماید لا يقاتلونكم جميعا الا من وراء جدر او من في حصول في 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 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتحسبهم جميعا وقلوبهم شد شتى. شما فکر میکنید اونها متحد هستن اما اونها دلهاشون پراکنده. وتحسبهم جميعا يهود ها يهود. و بنابراین شما حتما ملاحظه کردید قبل از عمليات طوفان الاقصى در داخل فلسطین اشغالی اصلا جنگ داخلی بود بین کرانه باختری. بله نه نه بین خودشون بین سهیونیس ها. الان هم الان اونا چون بعضشون یعنی رهبران سیاسی میترسن از نتایج و الا اونا در داخلش اگر این جنگ متوقف میشه شما خواهید دید در داخل چی خواهد افتاد، چه اتفاقاتی خواهد افتاد در درون در درون. یه چیزی دیگه هم بهتون میگم، ببینید من بررسی میکنم هر من قضیه داخل فلسطین بررسی میکنم هم به زبان عبری بالخصوص به زبان عبری و خب من عبری بلد نبودم نیستم تا استفاده میکنم از دوستان و از مترجمی از ترجمه چیزی که یه دوستی دارم اونجا اصلا تخصصش اینه به من میگه و ترجمه میکنه اصلا خودش هم دکشنری مخصوص دارد. ببینید آقای عزیز ممکنه این موضوع قابل یعنی بعضشون بهش توجه نمی کنن. شما اگر میبینید تلویزیون های رژیم جعلی اسرائیل، تلویزیون ها خواهید دید آگاهی که پخش میکنن برای سفر به اورشلیم یعنی قدس، برنامه های تفریحی درست میکنن قبل از طوفان الاقصی، البته خیلی زیاد بوده تا مردم تشویق میکنن چه جذب توریست و جذب توریست و کسانی که میارن این برنامه ها رو اجرا میکنن از هم جنس گرایان، یعنی چه گی باشه چه لزبین، یعنی چه دختر به دختر. و در دین یهودیت همچین چیز حرومه، یعنی از خاخامات سوال کردن آیا میشه اصلا شرکت کرد در جشن عروسی دو پسر یا دو مرد یا دو تزن، میگه حرومه نمیتوانید خدا فلان فلان حرومه مثل اسلام دقیقا. منتها دولت هم دولت وزارت کشور ممنوع میداند همچنین ازدواج ها. منتها چیکار کردن؟ یک راه حل به اصطلاح یک حیله شرعی کلاه شرعی شما بگید عربا بگن حیله شرعی، کلاه شرعی رو ایجاد کردن، گفتن شما می توانید برید کشورهایی که بیرون مثل انگلیس اصلا لیست هم میدن در وبسایت های وزارت کشور ها، وزارتشون مؤسسات اجتماعی که مرتبط به مسائل عقد و ازدواج سایت ها من دارم، میگن فلان کشور فلان کشور فلان مثل یک من جمله مثل انگلیس و قبرس می توانن برن اونجا ازدواج کنن، عقد ازدواج بیاورید اونجا ما ثبت میکنیم و میتوانید اونجا زندگی میکنید راحت، یعنی ثبت در یک کشور سالس. آره و اونجا تایید میکنن کانفرمیشن. خب میدونید الان رئیس کنست همون رئیس کنست این رئیس پارلمان میدونید این زنش مرده میدونید و از حزب لیکود این میدونی یعنی چی؟ خب قوم لوط چطور نابود شدن؟ تمدن ها و جامعه ها وقتی که نابود وقتی که میرسن به این حالت از درون نابود خواهند شد و این واقعا مصداق این اعتقادات یهودیان حریدیم و ناتوری کارتا. من از اونها سوال میکردم شما چطور معتقد هستید که این رژیم سرنگون خواهد شد و زائل میشود حزم میشود؟ گفتن از درون و اونا میترسن خیلی خیلی. یکی از اونا دوستمونه خاخامه اهل شهری ما عراقی الاصل رد فلسطین اشغالی وقتی که بچه بود بعدین شد خاخام، خوندن دیدن نه این سرزمین متعلق به خودشون نیست و تورات اجازه نمیده. من بهشون گفتم تورات جعلی، گفت نه قبول ندارم تورات جعلی نیست، تلمود یعنی تلمید یعنی شاگرد یعنی تفسیر تورات را جعل کردن دروغ گفتن تورات یعنی خاخامات.
گفتن ما در تورات حق نداریم در یک کشور جمع میشیم، ما واجب بر ماست همیشه پراکنده بمانیم، اگر جمع میشیم یعنی از خدا اطاعت نکردیم، معصیت بزرگ، و اگر این کارو که میکنیم خدا مرا بر ما یک عذابی نازل خواهد شد و مرا نابود میکند. اتفاقا یک دوست یهودی هم بنده دارم در آمریکا، یک بار همین سوال رو ازشون پرسیدم و گفتم که چرا بر نمیری اسرائیل زندگی کنی، گفت تا زمانی که این رژیم صهیونیستی اونجا حاکم باشه من بر نمیگردم. گفتم چرا؟ گفت برای اینکه در تورات اومده که ما نباید اونجا تحت یک حکومت 100% زیر نظر یک حکومت باشیم. درست میفرمایید، بله احسنت. آره کاملا اینه، معتقد. الان هم من بررسی میکنم، الان یه عده به نام مؤرخان نو، ای کاش تحقیق کنید شما، اینو روش باید بیشتر صحبت کنیم. ایرانی ها باید همیشه میدونن که واقعا این وقتی که امام خمینی گفت این اسرائیل باید از بین برود، آقای خامنه ای گفت آینده باید این رژیم از بین برود، خودشون هم در الان برو نگاه کن، رهبران سیاسی و دینی خودشون می گفتن که یعنی یک خوفی دارن از که نمیرسن به سن 80 سالگی، چون قبلا دو تا مملکت تأسیس کردن هر کدومشون 70 سال نابود شد. روی این قضیه باید تأکید. الان یک سری افرادی هستن به نام مؤرخان نو، اسرائیلیان، نه فقط یهودی مثل اون یهودیان ناتوری کارتا، نه اون یهودی اسرائیلی، بعدن به نتیجه رسیدن از لحاظ سیاسی، نه فقط از لحاظ دینی، از لحاظ دینی خاخامات میگفتن مثل اون ناتوری کارتا و یا مثلا موسوی ها اسمشون، بعضشون اسمشون سامری ها، اونا معتقدن که نباید به این، یعنی این اسرائیل تشکیل میشه. نه کسانی که اعتقادی دارن سیاسی این اسرائیل باید تشکیل بشه و تشکیل شد و بیشترشون هم لایکن، به این نتیجه رسیدن این رژیم الى زوال زائل، مثل آره ایلان بابه، شلومو ساند، آفیشلایم، بزرگان خیلی خیلی حریدیم کیان، مثلا حریدیم اونا کسانی که یک طائفه خیلی متشدد از بد و تأسیس اون رژیم اونها را معاف کردن از خدمت نظامی. میدونید هر اسرائیلی وارد اسرائیل بشه یا اونجا متولد بشه باید نظامی باشه، چه نظامی رسمی، میره یعنی خدمت سربازی الزامی اجباری، یا بعدن ذخیره، یا بعدن میشه نیروی غیر یعنی شبه نظامیان. به غیر از اون جمعیت 10-12 درصدی حریدی ها، اونها این حریدی ها، همون حریدی ها، میدونید دیروز خامشون به نتانیاهو چی گفته؟ حریدی ها، خام و بزرگش، گفت اگر با ایران بجنگید ما نابود میشیم، چون اونها دیدن در تورات میفهمن اگر با ایران بجنگن یعنی در آینده این کشور نابود خواهد شد. خب نتانیاهو متدعی نیست، شما میدونید اصلا کسانی که این اسرائیل رو به وجود آوردن از یهودیان متدین نیستن، ها مارکسیست بودن، ما بعضشون ملحد، به خدا ایمان، بنگوریون و غیر از بنگوریون و تیوتور هرتزه و اصلا اعتقاد به دین نداشتن، اعتقاد به خدا نداشتن، ملحد میدونی یعنی چی، ایمان به خدا نداره، اما به خدا استفاده کردن از دین یهودیت برای تأسیس این کشور، و اونا خب تورات و چیز اعتقادی ندارن. بهش گفت دیروز، گفت مواظب باشید، به ایران حمله نکن، جنگ شروع میکنید دیگه نمیتوانید، متوقف میکنید و این اسرائیل نابود خواهد شد. به نظرم نتانیاهو هم توصیه رو جدی گرفت. انشاءالله. ممنونم آقای نجم محمد علی. اگر برای صحبت این آیه خواستم بخونم، لا یقاتلونکم جمیعا الا فی قرى محصنه او من وراء جدر بأسهم بینهم شدید تحسبهم جمیعا وقلوبهم شتى ذلك بانهم قوم لا يعقلون. با همگی با شما نمی جنگند، اون یهودیان به پیغمبر میگه
مگر در شهرهای مستحکم و یا از پشت دیوارها. تو میپنداری یا فکر میکنی که همه با هم هستن این یهودیان، در حالی که اونها گروهی هستن که دلشون پراکنده و اون به اون که اصلا حمله در داخل. شما ببینید این قبل از طوفان الاقصى، البته حتی الان هم بعضشون دارن دربارشون صحبت میکنن. میدونی اسحاق رابین کشته شد، یادته 1993 فکر کنم 94 یا بعد از 94 95 و 95 مو قتل اسحاق 95 بود. آره 95. الان دارم میبینم کسانی که میان با ما میجنگیدن در رشتوده از اسرائیل حمایت میکنن، اسرائیلی، من میبینم در تلویزیون های اسرائیلی علیه نتانیاهو حمله به حمله میکنن، به نتانیاهو متهمش میکنن، میگن تو رابین را کشتی، رابین را کشتی. حتی گفتن این امیر وقتی که اومد و حمله کرد به رابین از جلو حمله کرد، از پشت ببخشید، از پشت بهش زد، اما در بیمارستان دیدیم رابین از جلو تیر خورده. کی کارو کرده؟ و تحسبهم جميعا و قلوبهم شتا. متشکر، زنده باشین، بسیار ممنونم. میبخشید آیه نجا، خیلی بحث خوبی بود و خیلی لذت بردم شخصا، بنده خیلی استفاده کردم از صحبتهای شما و حضور شما. خیلی تشکر میکنم، ممنونم از حضورتون و از همه بینندگان عزیز که تا این لحظه هم با ما همراه بودن. از شما هم بسیار سپاسگزارم. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.